درود به همه عزیزان، خیلی خوش اومدیم به کانال خودتون. همونطور که در ویدیوی قبل اشاره کردم قرار راجع به نقش بانوان ایرانی در ایران باستان بیشتر صحبت بکنیم. اینکه چه نقش هایی رو هر کدومشون به نوبه خودشون داشتن و جالبش اینه که بدونیم که زنان نقش بسیار پررنگی رو توی باستان و تاریخ ما در واقع ایجاد کردن و حضورشون به قدری زیاد بود که حتی توی جهان انقدر چشمگیر بود که خیلی از دانشمندان رومی هم حتی راجع به اون یک سری دانشنامه‌های تاریخی ساختن و حتی مطالبی که من الان میخوام در اختیارتون قرار بدم در ادامه ویدیو میخوام بهتون بگم که مستند از یک تاریخ شناس رومی هستش که در واقع این دانشنامه تاریخی رو در واقع که اسم اون دانشنامه هست دانشنامه تاریخ در جهان، تمام اینها رو خیلی جزئی بهش اشاره کرده و بیان کرده و اومده نقش یک زن رو از همون تاریخ ایران باستان که قبل از میلاد هستش رو بررسی کرده تا به امروز که زنان در واقع چه تغییراتی درونشون ایجاد شد و اون سمتشون، اون جایگاهشون، اون شرایطی که در واقع توی یک جامعه نقش پررنگی رو داشتن و هی رفته این نقش کمرنگ‌تر و کمرنگ‌تر شد متاسفانه که خب خیلی از زنای ما، خیلی از خانم‌های ما قبول نمی‌کنن این رو و نمیپذیرن که یک زن نباید نقش رو توی یک جامعه داشته باشه و حتی خیلی ها نظرشون این هستش که نقش بسیار مهمی رو هم یک زن میتونه حتی توی یک تصمیم گیری یک حکومت ایجاد بکنه. و حالا دوست دارم که در ادامه ویدیو همراه ما باشیم برای اینکه بخوایم بیشتر این رو بررسی بکنیم و بپردازیم به زنان و بانوانی که در واقع نقش بسزایی رو در تاریخ حکومت ایران داشتن و تاریخ ساز شدن و جهانی شدن و این خودش خیلی ارزش زیادی داره. پس بیشتر باید قدر خودمون رو بدونیم ما خانم‌ها. زنان در ایران باستان نه تنها از احترام فراوان برخوردار بودند بلکه در بسیاری موارد با مردان برابر شمرده می‌شدند. زن ایرانی حق مالکیت زمین داشت، می‌توانست صاحب کسب و کار باشد، دستمزد برابر دریافت می‌کرد، آزاد بود که تنها سفر کند و اگر عضو خاندان پادشاهی بود می‌توانست برای مشورت در امور سیاسی با رایزنان تشکیل جلسه بدهد. عنوان‌های رسمی زنان درباری ایران باستان به احتمال زیاد برگرفته از فرهنگ قدیمی‌تر ایلامی و امپراتوری ماد بودند که از نظر زمانی درست پیش از امپراتوری هخامنشی و بنیانگذار آن کوروش کبیر پیش از میلاد قرار می‌گرفتند. کوروش الگوی پارسی آزادی دین و ابراز عقیده را در امپراتوری خود برقرار کرد و پاسداری از حرمت و استقلال زنان در تمام طبقات اجتماعی بخشی از همین الگو محسوب می‌شد. همین هستش که ما هنوز هم که هنوزه ارزش زیادی رو واقعا واسه کوروش قائل هستیم و من خودم واقعا احترام زیادی رو واسش قائلم، چون به نظرم تاریخ ایران درسته حالا از قبلش اتفاقات خیلی جذابی درش افتاد و تغییرات بسیاری کرد، ولی وقتی که به زمان کوروش رسید، کوروش تغییراتی رو اساسی ایجاد کرد که اگر همون تغییرات رو ما همین الان توی حکومت خودمون ایجاد میکردیم و اون رو در واقع حداقل حفظش میکردیم و ازش نگهداری میکردیم و پاسداری میکردیم، قطعا که به نظرم وضعیت جامعه حتی خیلی بهتر از این حرفا بود. حالا نه اینکه بخوام تمایز وارد بشم بین خانم ها و آقایون، ولی اگر این برابری توی جامعه ما وجود داشت و این تبعیض‌ها کمتر میشد و توجه بیشتری به مردم میشد تو همه قشرها، حالا چه خانم ها چه آقایون، قطعا اتفاق بهتری میافتاد. این الگو در امپراتوری اشکانی یا پارتیان دنبال میشد، اما به دلیل از دست رفتن نوشته ها و آثار هنری پس از سقوط اشکانیان به دست دولت ساسانی
از وضعیت زندگی زنان در این دوره اطلاعات روشنی در دست نیست. یعنی که خب حالا اصلا کلا تا به این تاریخی که در واقع من به شما اشاره کردم یه سری بررسی ها شد در زمینه در واقع نقش زن، ولی خب از این به بعدش که در واقع زنها چه نقشی رو در واقع داشتن خیلی مطالبی در واقع در دسترس نیست. من هم سعی میکنم مطالبی رو در اختیار شما قرار بدم که در واقع مستند شده و راجبش تحقیق شده، صحبت شده، اون هم توسط افراد بزرگ و به نامی که حالا تاریخ شناس هستن. میگم بالاخص افرادی که تاریخ شناس رومی هستن و بسیار هنوزم که هنوز من در واقع تاکید میکنم که تو تاریخ ایران بسیار نقش مهمی رو داشتن، چون اگر اونها نبودن شاید خیلی از تاریخ کشور ما حتی حذف میشد و اصلا کلا تحریف میشد، مثل خیلی از چیزهای دیگه که به راحتی تونستن دستکاریش بکنن و از بین ببرندش. با این حال از دوره ساسانی مدارک و شواهد زیادی به جا مانده که نشان میدهند حقوق زنان در همان سطح یا بالاتر از دوره هخامنشی همچنان محفوظ بوده. زنان ایرانی در فرهنگ ایران باستان تا سقوط امپراتوری ساسانی با تهاجم اعراب مسلمان در 651 میلادی همواره از جایگاه والا برخوردار بودند. پس از آن منزلت طولانی زن در مقام انسانی مستقل و صاحب اختیار سرنوشت خود جایش را به انگشتان می‌داد که زن را شهروند درجه 2 دارای سرشت متمایز به گناه و نیازمند سرپرستی و هدایت مرز معرفی کرد. حالا اصلا کلا منظورش از این صحبت به چه صورتی؟ یعنی داره میگه که تا به اون زمان که ما داشتیم بررسی می‌کردیم زن نقش مهمی رو داشت، یه فرد مستقل بود، یه فرد صاحب اختیار بود، یه فردی بودش که میتونست تصمیمات بسیاری رو بگیره. ولی خب بعد از این وقتی که شرایط تغییر کرد و هی اومد در واقع تاریخ رو به الان، چیزی که در واقع حتی الان هم داریم مشاهده می‌کنیم، زن نقش یک شهروند درجه 2 رو در واقع ایفا می‌کنه که اصلا صاحب اختیار نیست، اصلا تصمیم گیرنده نیست و حتی نیازمند سرپرستی و هدایت مرده. یعنی اصلا کلا در عین حال هم منظورش این هستش که بدون حضور مرد زن نقش رو نمیتونه ایفا بکنه. زنان در امپراتوری هخامنشی الگوی پدرسالاری بر جامعه را در واقع حالا که حاکم بود رو میخوام بهتون بگم که این وضعیتی بودش که حالا زنان در امپراتوری هخامنشی داشتن. با این حال در همان چارچوب هم زنان به نسبت تمام تمدن‌های باستانی دیگر به جز مصر از حقوق و مسئولیت‌های اجتماعی بیشتری بهره مند میشد. یعنی میخوام بهتون بگم با اینکه توی دوره هخامنشی الگوی پدرسالاری بود، یادتون اگر باشه من توی ویدیوهای قبلی که حالا لینکش رو واسهتون میذارم هم اشاره کردم که نقش زن رو یه سری از تاریخ شناسان دارن میگن که به عنوان کتیبه برجستگیش بر دیوارهای تخت جمشید وجود داره. یه سریا در واقع انکارش کردن و گفتن که اصلا کلا همچین چیزی نیست. ولی میخوام بهتون بگم که با این حال، با این که مرد سالاری حاکم بود و همون پدر سالاری به گفته خودشون حاکم بود، باز زن نقش مهمی رو داشت. یعنی باز از تصمیماتش استفاده میکردن، باز باش مشورت میکردن، باز توی نظام در واقع خیلی نقش مهمی داشت و توی حکومت نقش مهمی رو ایفا میکرد. ولی این رو در واقع جلو نمی آوردن، رو نمی کردن. وقتی مهمانانشون از کشورهای دیگه می اومد ترجیح میدادن که در واقع خانوم در واقع پذیرای اونها نباشه. جایگاه هر زن مثل هر مرد بر اساس طبقه اجتماعی و رده‌هایی که در هر طبقه وجود داشت تعریف می‌شد. سلسله مراتب اجتماعی برای زنان از بالا تا پایین به همین صورتی که من الان برای شما عزیزان در واقع بیان می‌کنم. اولین نقش، حالا به ترتیب چیزی که در واقع بودش، اینا ترتیباتش از بالا به پایین هستش. ملکه مادر که همون مادر پادشاه، بانوی اول، مادر ولیعهد، دختران پادشاه، خواهران پادشاه، سایر همسران عقدی و صیغه پادشاه، زنان اشرافی،
که شامل همسران و خویشاوندان درباریان، ساتراپ‌ها و سرکردگان نظامی، زنان ارتشی، زنان صاحب کسب و کار و بعد کارگران، کنیزان و خدمتکاران. حالا اینا نقشایی بودش که به ترتیب در واقع من براتون خوندم که یک زن توی اون دوره‌های متفاوت و بخصوص توی دوره هخامنشی و تو دوره کوروش در واقع این نقش‌ها وجود داشت. مدارک مستندی که به استقلال زنان و شاغل بودن آنان گواهی می‌دهند از الواح استحکامات، کتیبه‌های خزانه و کتیبه‌های مسافرت به دست آمده که همگی در خرابه‌های تخت جمشید پیدا شده‌اند. در آتش سوزی شهر پارسه و تخت جمشید به دست اسکندر مقدونی در 330 پیش از میلاد نوشته‌های ثبت شده روی کاغذهای پوستی همه نابود شدند و کتیبه‌های حک شده روی لوحه‌های گلی پختند و باقی ماندند. حالا اصلا این یه اتفاق خیلی وحشتناکی بود که من حتما در قالب این برای شما یک ویدیو تهیه میکنم، چون میخوام بهتون بگم که خیلی باز این رو بهش اشاره نکردن که توی اون زمان چه اتفاقی افتاد که یه سری از آثار اصلا کلا نابود شد. دقیقاً دلیلش همین آتش سوزی توی شهر پارسه بود. الواح استحکامات به دوران سلطنت داریوش اول تعلق دارند. کتیبه‌های خزانه به زمان اردشیر اول و کتیبه‌های مسافرت به دوره‌های مختلف. تمام این مدارک به امور اداری و اقتصادی امپراتوری ایران مربوط می‌شدند و کتیبه‌های مسافرت فهرست هزینه‌ها و جیره‌هایی است که از خزانه شاهی برای خرج سفر زنان پرداخت می‌شد. در این نوشته‌ها تعداد زیادی تراپرش بین خزانه و زنان که به تنهایی برای تجارت یا تفریح سفر می‌رفتند به چشم می‌خورد. و حالا اصلا جالبه بدونید که زنان درباری و اشرافی چه نقشی داشتن. بانوی اول برای خودش یک دربار جداگانه داشت. میتونست با مهر مخصوص خودش توافقنامه امضا کنه و بدون محدودیت به پادشاه هم دسترسی داشت. یعنی اصلا کلا محدود نبود که حتما وقتی میخواد جایی بره حتما اجازه پادشاه رو بخواد بگیره، چیزی که الان مثلا ما داریم میبینیم که خیلی زیاده دیگه. ما در حال حاضر یک زن اگر که مجرد باشه که دختر خانم در واقع میتونیم بگیم باید اجازه پدرش باشه و اگر که زن در واقع متأهل باشه، خانم متأهل باشه، حتما اجازه همسرش باید باشه. حالا برای سفر، حالا به خصوص سفر خارج از ایران. ملکه مادر و بانوی اول ملقب به شهبانو می توانستند هم به تنهایی سفر کنند و هم همراه پادشاه راهی لشکرکشی‌ها و عملیات نظامی شوند یا در کنار او بر امور اداری مملکت نظارت داشته باشند. آنها همراه مخصوص و خدمتکاران شخصی جداگانه داشتند و در ضیافت‌ها و در جایگاه اقتصادی در کنار برجسته‌ترین مهمانان مرز می‌نشستند. بانوی اول برای خود دربار جداگانه داشت، میتونست با مهر مخصوص خودش توافقنامه امضا کنه و بدون محدودیت به پادشاه هم دسترسی داشت، یعنی صاحب اختیار در واقع بود. و علاوه حضور او هنگام بازدیدهای رسمی هیئت‌های خارجی و جلسه‌های رسمی مشاوره نیز مغتنم شمرده میشد. معروف‌ترین زنان دربار هخامنشی عبارت بودند از، حالا به ترتیب اینا رو میخوام خدمتتون در واقع معرفی بکنم، انشالله که در ویدیوهای بعدی بتونم که تک تک این بزرگان رو که در واقع تاریخ ایران رو بزرگ داشتن و سهم بزرگ توی نقش پررنگ کردن نقش زن توی جهان داشتن، اونم تو کشور ایران، قطعا که بتونم حالا بعدها براتون ویدیوهای جذابی رو تهیه بکنم. از ماندانا یا ماندانه مادر کوروش کبیر که در واقع تو سال 559 پیش از میلاد درگذشت، شهبانو کاستانا همسر کوروش کبیر، حیاتش در واقع در حدود میتونم بهتون بگم 519 تا 575 پیش از میلاد بودش که وقتی که درگذشت کل امپراتوری سوگوار شد و شهبانو آتوسا حیاتشون حدود 475 تا 550 پیش از میلاد
که دختر کوروش کبیر و همسر کامبیز یا همون کمبوجیه دوم حکمرانیش تا 522 تا 530 پیش از میلاد و داریوش اول. اما از بسیاری زنان دیگر نیز میتوان یاد کرد، مثل سیتراجم مادر داریوش سوم که حکمرانیش در واقع 330 تا 336 بودش. این بزرگوار رو که خدمتتون معرفی کردم، مادر داریوش سوم در واقع یک لقب دیگه‌ای داشت به اسم سیسیگامبیس و حالا اینا اسامی بودش که در واقع حالا یه سریاشون در واقع به اسم دیگه‌ای هم صدا می شدن که پس از شکست خوردن پسرش از اسکندر مقدونی رفتاری بسیار شایسته‌تر از او از خود نشان داد و همسر ایرانی اسکندر که رکسانا نام داشت حیاتش حدود 310 تا 340 پیش از میلاد که به شجاعت در برابر دشمن شهره بود. ملکه استر همسر خشایارشا در کتاب مقدس با اینکه در اصل ایرانی نبوده در رده زنان هخامنشی قرار گرفته. هرچند وجود تاریخی این شخصیت جای بحث دارد و قطعاً میخوام بهتون بگم که من اگه اطلاعات بیشتری به دستم برسه و مطالعاتم در واقع توی این زمینه میخوام بهتون بگم که به نقطه‌ای برسه که در واقع خودم از اون مستندات مطمئن بشم، قطعاً برای شما این ویدیوها رو در واقع میخوام بهتون بگم تهیه‌اش میکنم، چون که اینها مطالبی هستش که باز خیلی کمرنگ شدش و بهش اشاره نشده. دختران و خواهران پادشاه نقش تاریخی پررنگتر از این نداشتند که با شوهر دادن آنها پایداری عهدنامه، پیمانهای نظامی و قراردادهای تجاری تضمین شود، ولی آنها هم میتوانستند مثل سایر همسران شاه صاحب زمین و کسب و کار باشند. زنان امکان تصمیم گیری در مورد ازدواج خود را داشتند و اگر قرار نبود برای پیشبرد مقاصد سیاسی ازدواج کنند، اغلب خود شوهر آیندهشون رو انتخاب میکردند. زنان صیغه اغلب ایرانی نبودند و به همین خاطر نمیتوانستند با مردی از خاندان پادشاهی وصلت کنند، اما به هر حال از جایگاه مخصوص زنان والا مقام برخوردار بودند. خشایارشا اول که حکمرانیش از سال 465 تا 486 پیش از میلاد بودش، یک ساختمان جداگانه برای حرمسرا به مجموعه تخت جمشید اضافه کرد که در نزدیکی کاخ خودش قرار داشت، که این نشانی است از منزلت بالای زنان که اگر که شما عزیزان به شیراز سفر کرده باشین و تخت جمشید رو از نزدیک دیده باشین، دقیقاً حالا اگر که عزیزانی باشن که واسه توضیح بدن، دقیقاً یک سری از اون قسمت‌ها برای حرمسرای پادشاه بودش و خب حالا این نشون دهنده حالا اون ارزشی بودش که در واقع قائل بودن. حتی برای دختران نامشروع نیز امکان دسترسی به قدرت وجود داشت که نمونه آن پیریساتیس دختر نامشروع اردشیر اول که شهبانوی داریوش دوم شد در صدد شبکه‌ای از خبرچینان و ایادی شخصی خود به پاسداری از قدرت تاج و تخت پرداخت. معروف‌ترین ماجرای تاریخی مربوط به او شاید حمایتش از پسر کوچکترش بود، کوروش کوچک در سال 401 پیش از میلاد درگذشت. در اقدام او برای سرنگونی برادرش اردشیر دوم از تاج و تخت، رویدادی که 3 تاریخ نویس بزرگ یعنی کتسیاس، هرودوت و گزنوف در آناباسیس آن را روایت کردند. حالا اگر که من اسم این بزرگان رو جایش رو اشتباه تلفظ کردم، از شما بزرگواران در واقع و دوستان عذرخواهی میکنم، چون که یه سری اصطلاحاتی هستش که واقعا شاید واقعا به همون باستان برمیگرده و ما خیلی دیگه از اونها استفاده نمی کنیم و خیلی هم در واقع معانی جالبی داره. یعنی وقتی شما میرین اونها رو سرچ میکنید میبینید که هر کدوم از این اسم‌ها و لقب‌ها معانی خاص خودش رو داشت. در کل 3 تاریخ نویس بزرگ بودن که هیچ کدومشون حتی ایرانی هم نبودن، ولی در واقع این رویداد رو اومدن
در واقع نوشتن و بیان کردن. زنان ارتشی. زنان در دوره هخامنشی می توانستند وارد خدمت نظامی شوند و نوشته‌ها و اشیای باستانی زیادی در تایید این مطلب وجود دارد. کاوه فرخ پژوهشگر این عرصه می‌نویسد که مقبره‌هایی در تایید وجود زنان جنگجوی فارسی زبان در کاوش‌های باستانشناسی در ایران و همچنین در اروپای شرقی یافت میشه. معروف‌ترین زن جنگجوی این دوره آرسپیسیای اول ملکه کاریاس که در زمان فرمانروایی خشایارشای اول زندگی می‌کرد. او از دریا سالار ناوگان ارتش ایران در نبرد سالامیس در 480 پیش از میلاد بود که دلاوری و مهارت مثال زدنی از خود به نمایش گذاشت. خشایارشا او را مورد ستایش قرار داد و پس از نبرد افتخاری همراهی و تأمین امنیت پسرانش در بازگشت به ایران را به او سپرد. دیگر زنان دلیر و جنگاور دوره هخامنشی عبارت بودند از ارتشبد پانتانا که در زمان فرمانروایی کوروش کبیر زندگی میکرد و به همراه شوهرش سازماندهی و سرپرستی واحد 10,000 نفری نخبگان ارتش معروف به ایرانیان جاودان را بر عهده داشت. آرتونیس که حیاتش از 500 تا 540 پیش از میلاد بود، سرگرد فرمانده ارتش که به شجاعت در نبرد شهره بود و یکتایوتاب آریوبرزن در گذشتشون که در 330 پیش از میلاد بود در ارتش خدمت میکرد و هنگام دفاع از دروازه‌های پارس در برابر نیروهای اسکندر مقدونی در کنار برادرش آریوبرزن که حیاتش از 330 تا 386 پیش از میلاد بود در واقع این ادامه داشت تا اینکه درگذشت. زنان صاحب کسب و کار، فعالیت‌های تجاری و سفرهای زنان بازرگان و صاحب کسب و کار در میزان دستمزد کارگردان آنان از دیگر مطالبی است که در کتیبه‌های تخت جمشید یافت می‌شود. یکی از زنان اشراف‌زاده که به تجارت می‌پرداخت هیرات بانو بودش که در زمان داریوش اول زندگی می‌کرد. او به سفرهای تجاری زیادی می‌رفت و شخصاً بر تولید و داد و ستدهای منطقه امروزی شیراز و همچنین سرزمین‌های بابل، مصر، ماد و سوریه نظارت داشت. او یکی از ثروتمندترین مردمان روزگار شمرده می‌شد. پیش از 480 کارگر در استخدام او بودند و با خدم و حشم فراوان سفر می‌کرد. زنان درباری نیز دست در تجارت داشتند، از جمله پیریساتیس که در سرزمین بابل صاحب چند پارچه آبادی بود و برای جمع‌آوری اجاره از آنها شخصاً به بابل سفر می‌کرد. حالا راجع به زنان کارگر، خدمتکاران و کنیزان می‌خوام صحبت کنم. زنان باردار و مادران شیرده تا 1 ماه بعد از تولد فرزندشان اضافه حقوق می‌گرفتند. زنان دوش به دوش مردان در نیروی کار حضور داشتند و اغلب به مقام سرکارگری و مدیریت می‌رسیدند. زنان سرکارگر با دستمزد بالا به آرش شره که یا حالا اصلا اصطلاحاً معنیش رو بخوام بهتون بگم رئیس بزرگ معروف بودند و به پادشاه سرپرستی بر کارگروه‌های اغلب بسیار بزرگ از زیردستان مقدار زیادی شراب و غله دریافت می‌کردند. در حقیقت جنسیت افراد روی میزان دستمزد آنها اثری نداشت و این خیلی نکته مهمیه. دستمزدها فقط بر اساس میزان مهارت و تجربه حرفه‌ای تعیین می‌شد. اما زنان باردار و مادران شیرده تا 1 ماه بعد از تولد فرزندشان اضافه حقوق می‌گرفتند. اگر بچه پسر بود، مادر قابله و پزشکی که بر زایمان نظارت می‌کرد پاداش مخصوص می‌گرفتند. فرزند پسر را به دختر ترجیح می‌دادند، اما هیچ گواهی مبنی بر کشتن نوزادان دختر یا خلاص شدن از دست نوزادان ناخواسته در دست نیست. یعنی اینجوری نبود که فرزند پسر رو دوست داشتن و مثلا برای اون مادری که اون فرزند رو دنیا آورده، حتی اون قابله‌ای که بچه رو زایمان کرده در واقع پاداش قائل بشن، به این شکل نبوده که بخوان دختران رو در واقع
زیر سوال ببرن، سرزنششون بکنن. برای اونها هم ارزش قائل بودن و نقش‌های مهمی رو به اونها میدادن. زنان اشکانی. درباره زنان دوره اشکانی به اندازه زنان دوره هخامنشی اطلاع در دست نیست، چون بسیاری از شواهد و مدارک به دنبال سقوط امپراتوری اشکانی به دست ساسانیان در 224 میلادی از بین رفته. اما می‌دانیم که اشکانیان چون علت ضعف نهاد سیاسی پیش از خود، یعنی امپراتوری سلوکی را تمرکز قدرت در پایتخت می‌دانستند، مرکزیت را در حکومت ایران از بین برده و مثل هخامنشیان خزانه‌ای برای نگهداری اسناد و مدارک ترتیب نداده بودند. ماریا بروزیس، پژوهشگر، در این زمینه می‌نویسد برای بحث دقیق درباره ردبندی و جایگاه زنان در دربار یا هر گونه نفوذ سیاسی و استقلال اقتصادی آنان منابع کافی وجود ندارد. فقط با تکیه بر راه و رسم رایج در زمان هخامنشیان و سلوکیان میتوان حدس زد که زنان دربار اشکانی نیز صاحب ملک و زمین بوده و در کارهای تولیدی نقش داشتند. بروزیوس باز به صراحت میگوید در مورد وضعیت حقوقی یا اقتصادی زنان این دوره نیز اطلاعی در دست نیست و حتی چندان نمیدانیم لباس آنها چگونه بوده یا تا چه حد استقلال داشتند. فقط باور کلی بر اساس اندک شواهد موجود این است که زنان همان میزان استقلال و منزلتی را که در دوره هخامنشی داشتند در دوره اشکانی هم محفوظ ماند. زنان درباری. سبک زندگی و فعالیت زنان در دربار پارس به احتمال زیاد بازتاب دهنده زنان درباری دوره هخامنشی یا دست کم دوره سلوکی بوده، چون سلوکیان از بسیاری جنبه‌ها، سیاست‌گذاری‌ها و راه و روش هخامنشیان را ادامه می‌دادند. یک نمونه آن قباله‌های ازدواج در دوره اشکانی است که نشان می‌دهد اشکانیان نیز مثل هخامنشیان با اعضای خاندان خود وصلت می‌کردند و این عمل فقط برای خانواده سلطنتی مجاز شمرده می‌شد. تغییری که اشکانیان در این الگو ایجاد کردند این بود که برای زنان صیغه نیز امکان ازدواج با اعضای خاندان شاهی و حتی در اختیار گرفتن عنوان ملکه هم فراهم شد. این تفاوتی بودش که زنان دوره اشکانی با زنان دوره هخامنشی داشتند. تو زنان دوره اشکانی حتی اونهایی که صیغه هم بودن هم میتونستن با خاندان پادشاهی وصلت بکنن و حتی بهشون حتی لقب ملکه هم داده میشد. بهترین نمونه در این رابطه موسی یا ترموسا حکمرانی 2 پیش از میلاد تا 2 میلادی است که هدیه‌ای بود از جانب امپراتور روم آگوستوس حکمرانی 27 پیش از میلاد تا 14 میلادی. برای فرهاد چهارم حکمرانی 37 تا 2 پیش از میلاد به عنوان تضمین عهدنامه صلح بر سر حکومت بر ارمنستان در سال 20 پیش از میلاد بود. موسی توانست مورد توجه خاص فرهاد چهارم قرار بگیرد و به مقام بانوی اول برسد تا بعد او را بازده بکشد و پسرش فرهاد پنجم را به جای او بنشاند و در کنار او بر تخت حکومت بنشیند. زنان ارتشی. شواهد مربوط به زنانی که در این دوره در ارتش خدمت می‌کردند از کتیبه‌ها و سنگ‌مزارها به دست آمده. کاوه فرخ می‌نویسد خلاصه‌ای از گزارش حفاری در خبرگزاری رویترز به تاریخ 3 دسامبر 2004 با عنوان استخوان‌ها گواهی می‌دهند که زنان ایران باستان به جنگ می‌رفتند. به ما میگوید که آزمایش ژنتیکی روی اسکلت 2000 ساله جنگجوی شمشیر به دست در شمال غربی ایران نشان داده استخوان‌ها متعلق به یک زن هستش. تخمین زمان 2000 سال گواه این است که زن جنگجو در دوره اشکانی زندگی می‌کرده. گورهای باستانی دیگری هم متعلق به زنان ایرانی جنگجو بوده که در حفاری‌های منطقه دریای خزر در شمال ایران کشف شدند. معروف‌ترین زن جنگجو در این دوره سورا دختر اردوان چهارم بوده که سمت مشاوره او
و فرماندهی ارتش را نیز به عهده داشته. یعنی مشاور بوده، هم به عنوان فرمانده در واقع این سمت رو داشته. سورا فرماندهی نیروهای پدرش را در نبرد با لشکر اردشیر اول ساسانی بر عهده داشت. اردشیر امپراتوری اشکانی را سرنگون کرد و سلسله ساسانی را بنیانگذار گذاشت. به دنبال کشته شدن اردوان چهارم به دست اردشیر اول در میدان جنگ، سورا به خونخواهی پدر برخاست و تصور می‌رود او نیز مدتی بعد در میدان نبرد کشته شد. زنان بازرگان و کارگر. درباره زنان بازرگان یا کارگر در دوره اشکانی اطلاع چندانی در دست نیست. فقط فرض بر این است که مردم در دوره اشکانی در این زمینه نیز مثل سایر زمینه‌ها عمل کرده و کم و بیش راه و رسم هخامنشیان را ادامه می‌دادند. بردهداری در این دوره به دنبال پیروی از سرنشق‌های گذشته همچنین کمرنگ‌تر شد و در مقایسه با همتایان خود در تمدن‌های دیگر حضور محسوسی در جامعه نداشت. زنان ساسانیان سنت هخامنشی در رابطه با منزلت اجتماعی زن را حفظ کردند، اما آزادی بیشتری در ابراز وجود و استقلال به زنان دادند. زنان دربار ساسانی از همتایان خود در گذشته بسیار قدرتمندتر و پرنفوذتر بودند و نام آنها به عنوان مقام‌های برجسته بیشتر در مدارک رسمی به چشم می‌خورد. تصویرهای نقش شده زنان نیز در آثار هنری این دوره بیشتر است. زنان درباری. پژوهشگران در بسیاری موارد زنان بالا مقام و جایگاه آنها در تصویرسازی هنری را با زنان اسیری و ایزدبانوان اشتباه گرفتند. البته تردیدی نیست که نقش ایزدبانوان در هنر ساسانی وجود دارد، اما حضور زنان خاکی خیلی بیشتر است. تا اینجای ویدیو اگر که لذت بردین، دوست دارم که حمایتتون رو با سابسکرایب و لایک و کامنت هایی که در واقع برای ما میذارین که خیلی با ارزش هستش به ما در واقع نشون بدین، برای اینکه بتونیم ویدیوهای جذابتری در اختیار شما از قرار بدیم و همین که بتونین در جریان ویدیوهای ما قرار بگیریم. این باعث افتخار ما هستش. زنان درباری همگی شهبانو خوانده می شدند و فرقی نمی کرد خواهر یا دختر پادشاه یا حتی خویشاوندی جز اینها باشند. زنان صیغه از این افتخار برکنار بودند، چون معمولاً از سرزمین‌های دیگر به دربار ایران راه پیدا می کردند. شهبانوی شهبانان لقب بالا مقام ترین زن بین همسران پادشاه بود. مادر پادشاه مادر شاهنشاه نامیده میشد و بانوی اول شهبانوی امپراتوری بود. دختران و خواهران پادشاه مثل دوره پیشین برای تحکیم عهدنامه‌ها، پیمان‌ها و قراردادهای تجاری به همسری شاهزادگان خارجی در می‌آمدند. اما زنان مثل دوره هخامنشی همچنان در انتخاب شوهر نقش داشتند. و همه ازدواج‌ها را پدر دختر ترتیب نمی‌داد. حتی در ازدواج‌های توافقی هم زنان می‌توانستند اثرگذار باشند و مستقل عمل کنند. شهبانوی آذر آناهیت دختر شاپور اول ساسانی از جایگاهی برابر با پادشاه برخوردار بود. برخی پژوهشگران اعتقاد دارند این شهبانو که برخی او را همسر شاپور فرض کرده‌اند نخستین کسی بود که پزشکان یونانی را به دربار دعوت کرد و دانشگاه گندیشاپور را به همراه کتابخانه بزرگ برای آموزش پزشکی بنیان گذاشت. از دیگر زنان دربار ساسانی میتوان به اسپا
فرمانده پلیس مخفی در زمان اردشیر دوم، شاه دخت پرین، دختر یک درباری بلندپایه در زمان قباد اول که در مذاکرات بین دربار ساسانی و امپراتوری بیزانس نقش فعالی داشت. شهبانو خزر، همسر خسرو اول انوشیروان که مشاور او هم بود، و پوراندخت دختر خسرو دوم یا خسرو پرویز و همسر قباد دوم اشاره کرد که در سرانجام به حکومت امپراتوری ساسانی رسید و از 631 تا 629 تا 631 در ایران فرماندهی کرد. زبان ارتشی و سایر زنان به نوشته کاوه فرخ حضور تعداد زیادی از زنان در لشکرکشی‌های ارتش ایران در این زمان و مشارکت آنان در عملیات نظامی با لباس و سلاح مردانه توجه تاریخ نویسان رومی را به خود جلب می‌کرد. فرخ در ادامه می‌گوید زنان احتمالاً در موقعیت‌های حساس به خدمت در ارتش فراخوانده می‌شدند. یک نمونه آن نبرد شنگان یا سینگارا بین شاپور دوم ساسانی و امپراتور رومی دوم بود که در لیبانیوس آموزگار یونانی اهل انطاکیه در مورد آن میگوید ایرانیان از زنان خود کمک می‌گرفتند. پس این احتمال قوی وجود دارد که زنان ایرانی مثل مردان آموزش نظامی می‌دیدند و در هنگام ضرورت می توانستند برای خدمت ارتش سلاح به دست بیاورند. در حقیقت از شهبانو آذردخت و مهارت او در شمشیرزنی و هنرهای رزمی دیگر بارها یاد شده و همین شواهد در مورد اسپاس نیز وجود دارد. اما بزرگترین زن جنگجوی اواخر دوره ساسانی آپرانیک نام دارد که در زمان یزدگرد سوم از فرماندهان ارتش ایران در مقاومت علیه تهاجم عرب‌های مسلمان بود. او با وجود افتادن در حلقه محاصره سپاهی عظیم همچنان به جنگیدن ادامه داد و در میدان نبرد کشته شد. زنان در دوره ساسانی نیز آزاد بودند که در سراسر امپراتوری به کسب و کار و تجارت بپردازند. هرچند نامی از آنان به جا نمانده که همتای هیراد بانو در دوره هخامنشی باشد. کارگران، خدمتکاران و کنیزان نیز مثل دوره هخامنشی از دستمزد برابر و تأمین هزینه‌های زندگی برخوردار می‌شدند. تفاوت بزرگی که بین دوره ساسانی و دوره‌های قبل وجود داشت، نقش پررنگ رقص بود. رقص و موسیقی و نقالی همواره در زندگی ایرانیان حضوری محوری داشت، ولی ساسانیان از حامیان بزرگ رقص برای زنان و مردان بودند. یکی از معروف‌ترین رقصندگان این دوره زنون نام داشت که در دوره حکمرانی اردشیر دوم از محبوبیت بالایی برخوردار بود و سرانجام با سقوط امپراتوری ساسانی در 651 پیش از میلاد جایگاه اجتماعی زنان دستخوش تغییر بنیانی شد و آزادی آنان در رابطه با سفر کردن، کسب و کار، انتخاب همسر محدودیت‌های جدیدی پیدا کرد. البته این محدودیت‌ها بی‌واکنش نماند و با مقاومت و مرزشکنی‌های فراوانی در سده‌های بعدی روبرو شد. چیزی که حالا اصلا کلاً اخیراً حالا یه سری مخالفت از سمت به خصوص خانم‌ها در واقع شد، حالا یه سری اتفاقاتی که در واقع افتاد و مسائلی که هنوز خیلی از افراد جامعه حتی آقایون هم با این زمینه مخالف هستن که اینقدر بخواد بی‌توجهی بشه به نقش یک زن و اینقدر بخواد براش محدودیت ایجاد بشه، اینقدر بخواد باشه تصمیم گیری در واقع کرده بشه که در واقع چه کاری انجام بده و چه کاری انجام نده که این حتی بخواد تو آیندهش هم تاثیرگذار باشه. در این زمینه از بانو همسر بابک خرمدین یاد شده که همراه او در تشکیل یک هسته مقاومت شرکت داشت و وقتی این مقاومت با خیانت در هم شکست توسط حکومت عباسی همراه همسرش دستگیر و اعدام شد. اما یادگار منزلت زنان در ایران باستان در ایدها و مناسبت‌هایی برای بزرگداشت زمین یا سایر عناصر طبیعی باقی مانده
که از جمله آنها میتوان به عید اسفندگان با آیین‌های مخصوص برای گرامی‌داشت زن اشاره کرد که باز ما حتما راجع به این مناسبت‌ها، راجع به این روایت‌ها، راجع به این توصیف‌ها، راجع به این اشخاص، به خصوص راجع به اون موضوعاتی که باز میگم خیلی راجع به صحبت نشد مثل اون آتش سوزی توی پارسه، حتما مطالبی که در اختیارم قرار بگیره در اختیار شما عزیزان قرار میدم و با شما عزیزان به اشتراک میذارم، چون واسه من مهمه که شما عزیزان همراه من باشین. نظراتتون واسه من بسیار ارزشمند هستش. کامنت هایی که برای من میذارین باعث میشه که در واقع من بتونم در جهت بهتری قدم بردارم و در ویدیوهای بعدی ما حتما راجع به این مطالب صحبت میکنیم و من دوست دارم بیشتر بپردازم به نیازهای شما عزیزان، به دغدغه‌های شما عزیزان که الان چه چیزی ذهن شما رو بیشتر درگیر کرده و شرایطی که الان حالا توی جامعه حاکم هستش. قطعا راجع به این مطالبی رو تهیه خواهم کرد و به صورت ویدیو در اختیار شما عزیزان خواهم گذاشت. باز هم میگم که بودن شما کنار کانال ما باعث افتخار ما هستش. همراهیتون باعث قوت قلبی برای ما میشه، برای اینکه بخوام بهترین ویدیوها رو در اختیار شما قرار بدیم. چرا که اگر که ما بخوایم رضایت شما رو داشته باشیم، همین باعث میشه که اتفاقات خیلی خوبی رو برای ما رقم بزنه. تا ویدیوی بعدی شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. شبتون خوش.